آخه چرا اینقدر آهنگای غمگین گوش میدی تو؟ ولی من مطمئنم اون روز دور نیست که این آهنگا رو بشنوی و یاد من میفتی. همچین چیزی هرگز پیش نمیاد، چون هیچ وقت تو عشق ما غم، غصه یا جدایی نمیتونه راه پیدا کنه. غیر ممکنه. گیتی دختر یک خانواده سطح پایینه. به خاطر همینم امروز دختر تو رو که از یک خانواده سطح بالاست نمیخواد برای پسرش بگیره. فهمیدی؟ یه عمو، یه دایی، یعنی یه نفرم تو خانوادتون نیست که بتونه عزت خانوادت رو حفظ کنه؟ نه، تو به اینا اهمیتی نده. ما دوتا میتونیم الان عقد کنیم. نه لطفاً حرف حساب به خرجت نمیره پسر. یکم برو بیرون. सिलसिले तोड़ गया वो सभी जाते